سلام دوستان، الان اوایل صبح هستش. ما در حال پیمایشیم و بعد از مدت‌ها سفر تازه‌ای آغاز کردیم. قراره پیمایش داشته باشیم به قله برز. قراره پیمایش داشته باشیم به قله برز. با ما همراه باشید در این سفر تا ببینیم چه گونه‌ای رو مشاهده می‌کنیم. سلام و درود دوستان، من آیین نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. در این مستند با ما همراه باشید با ادامه مجموعه مستندات افعی‌های کوهستانی. ما این سفر رو اختصاص دادیم به افعی البرزی و الان در ارتفاعات البرز هستیم و بعد از مدت‌ها یک سفر جذابی داریم تا شما رو با این گونه افعی جذاب که جزو کوچکترین مارهای زهرآگین ایران به حساب میاد آشنا کنیم. در ادامه این مستند با ما همراه باشید و ما رو یاری کنید. خیلی ممنون میشم که ما رو حمایت کنید تا ما بتونیم شما رو با حیات وحش خاص ایران بیشتر آشنا کنیم، مخصوصا در زمینه خزندگان و جانوران زهرآگین. با ما همراه باشید در این سفر. خب ما همچنان در حال پیمایش هستیم در ارتفاعات مناطقی از رشته کوه البرز، ارتفاع تقریبا 3000 متری به همراه آقا محمد جهان و آقای محمد طاهرخانی. با ما همراه باشید با ادامه این مستند جذاب که به احتمال قوی ما میتونیم افعی البرزی و یا قفقازی رو مشاهده کنیم و این ویدیو اختصاصی برای افعی البرزی هستش که همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم جزو کوچکترین افعی‌های ایران به شمار میره که در ارتفاعات زیست میکنه. با ما همراه باشید در ادامه این ویدیو تا شما رو بیشتر با این افعی آشنا کنیم و توضیحاتش رو به شما بگیم. خب دوستان عزیز، تقریبا یک ساعت و نیم پیمایش داشتیم. این سفرهایی که ویدیوهاشو مشاهده میکنید بیشترش بسیار سخت و طاقت فرساست. الان اگر آقا محمد لطف کنه اون جاده رو اونجا مشاهده میکنید. ما از اونجا اومدیم رفتیم به اون روستا. اصلا هم طاقت فرسا نیست، ما همه رو پشت خونمون فیلم می‌گیریم. آره اینجا پشت خونمونه. ما از اون جاده بعد از 3 ساعت رانندگی اومدیم رفتیم اون روستا. از اون روستا تقریبا 1 ساعت و نیم پیمایش داشتیم به این نقطه و حالا باید تازه بریم تا زیر اون قله و اون دشت سرسبزی که مشاهده میکنید. یکی از خاص‌ترین چیزهایی که در این منطقه هستش و منظره زیبایی رو ایجاد کرده قله دماوند هستش که در پشت سر ما قرار داره. مرتفع‌ترین قله مازندران، ایران و خاورمیانه که یکی از زیبایی‌های خاص خودشو داره و هر سال کوهنوردای زیادی برای پیمایش و فتح قله‌اش این مسیر رو پیمایش میکنن. با ما تا ادامه این مستند جذاب همراه باشید، همراه با آقا محمد جهان استاد ما متخصص جانوران و خزندگان زهرآگین و آقای محمد طاهرخانی. اگر قسمت شد افعی البرزی رو پیدا کنیم و مستندش رو برای شما ضبط کنیم. درود دوستان عزیز، بالاخره بعد از سختی زیادی که کشیدیم و یک پیمایش طولانی مدت تقریبا 5.5 کیلومتر ما پیمایش داشتیم و صعود کردیم به قله و رسیدیم به اون مقصدی که باید میرسیدیم تا به دنبال افعی البرزی بگردیم و بعد از سختی ها و پیمایش طاقت فرسایی که داشتیم در این گرمای سوزان تونستیم در ارتفاعات مرتفع استان البرز و رشته کوه البرز افعی البرزی رو که کوچکترین مار زهرآگین ایران و کوچکترین افعی ایران هستش رو پیدا کنیم.
الان چون در اواسط تابستان هستیم و تقریبا خیلی سرسبزی در هر مناطقی نیستش، در کنار چشمه ها و دره ها به دنبال این افعی زیبا در ارتفاعات 3000 متری گشتیم تا تونستیم برای شما پیداش کنیم یک نمونه رو و تصاویرش رو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. با ما همراه باشید تا ادامه ویدیو که افعی البرزیو که کوچکترین افعی ایران و مار زهرآگین ایرانه که در تصویر مشخص نیستش رو از نزدیک تصاویرش رو براتون ضبط کنیم و به اشتراک بذاریم. من آینه نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. این مار سرعت بسیار بالا و برق‌آسایی داره. همونطور که در تصویر مشاهده می‌کنید با سرعت بسیار بالاش میتونه لابلای سنگ‌ها و علف‌ها بخزه و سریعا از دست مهاجم فرار کنه و پنهان بشه. با سرعت بالایی که داره میتونه گزش‌های خیلی سریع و خطرناکی رو رقم بزنه، چنبره میزنه و مثل فنر جمع میشه و به سرعت خودش رو پرتاب میکنه به سمت مهاجم تا بتونه از خودش دفاع کنه. دوستان عزیز، ما با کلی تلاش سعی کردیم که تصاویری اسلوموشن از این مار ضبط کنیم تا شما متوجه حملات سریع، برق‌آسا و حیرت انگیز این مار بشید. همونطور که تصویر مشاهده میکنید این مار با جمع شدن مثل فنر حملات سریع و برق‌آسایی از خودش نشون میده تا مهاجم رو مورد گزش قرار بده. با توجه به این جثه کوچک و سرعت بسیار بالایی که بهتون گفتم داره، بعد از اینکه نفیر میکشه، فیسفیس میکنه و تهدید میکنه مهاجم رو، کاملا جمع میشه مثل فنر، حالت اس میگیره و با پرتاب کردن سرش به رو به جلو سعی میکنه که فرد مهاجم رو که داره اذیتش میکنه مورد گزش قرار بده. این مار به دلیل اینکه در مناطق بسیار دوردست زندگی میکنه و در ارتفاعات زیست میکنه، تعامل بسیار کمی با انسان داره و گزش‌های خیلی کمی رخ میده و به علت سرعت بسیار بالاش به راحتی در بالای سنگ‌ها و بوتا و علف‌ها مخفی میشه. همونطور که مشاهده میکنید حملات بسیار بالایی داره و میتونه به راحتی از خودش دفاع کنه با توجه به جثه کوچکی که داره. دوستان عزیز، تمامی مارهای زهرآگین برای انسان ها میتونه خطرناک باشن و هر کدوم عوارض خاص گزش خودشونو داره. اینجوری نیست که بگیم چون کوچکترین مار زهرآگین ایران و یا کوچکترین افعی ایران هستش گزش‌های خطرناکی نداره و گزش‌هاش عواقبی رو رقم نمیزنه. بعد از اینکه مورد گزش قرار میگیرید باید حتما به مرکز درمانی مراجعه کنید وگرنه میتونه باعث بروز مشکلات جدی و خطرناکی بشه. همونطور که مشاهده میکنید نفیر میکشه، زبون دو شاخشو بیرون میاره و محیط اطرافو میسنجه و ناگهان حملات سریعی از خودش نشون میده. برخی از دوستان فکر میکنن زبون دو شاخه مار همون نیش مار هستش، ولی اصلا همچین چیزی نیست. اون زبون مار برای بوییدن اطراف و سنجیدن محیط پیرامونش است. با زبون زدن میتونه محیط پیرامون خودشو بسنجه و موقعیت مکانی خودشو تشخیص بده. ببینید چقدر زیباست. بعد از اینکه میبینه مهاجم به تهدیداتش توجهی نمیکنه، اون رو سریعا مورد گزش قرار میده تا بتونه از خودش دفاع کنه. خب دوستان عزیز، همونطور که بهتون گفتم به علت کوچک سایز بودن این مار افعی به راحتی داخل ویدیو مشخص نیستش، اما وقتی که نزدیک میاید به راحتی میتونید این افعی زیبا رو مشاهده کنید. افعی البرزی. به این دلیل به افعی البرزی نامگذاری شده چون اولین بار در ارتفاعات لار و رینه مشاهده شده و بهش لقب افعی البرزی رو دادن. ببینید چقدر زیباست. سرعت بسیار بالایی داره در فرار. من از دستکش استفاده میکنم چون جثه خیلی کوچکی داره. احتمال خیلی کمی پیش میاد که بتونه دستکشو از طریق دندونای زهری سوراخ کنه و منو مورد گزش قرار بده، ولی این کارو به هیچ عنوان شما انجام ندید و سعی نکنید با خریداری همچین دستکش‌هایی سعی در گرفتن مارهای زهرآگین بکنید چون بسیار کار خطرناکی هستش. ببینید چقدر زیباست. این یک نمونه ماده هستش و نمونه های ماده جثه بزرگتری دارن. نمونه های نر کمی کوچکتر هستن و الان داخل پوست هستش این مار. به خاطر همینه که یکم رنگ تیره ای داره. ببینید چقدر زیباست. همونطور که بهتون گفتم زهر بسیار خطرناکی داره، اما به دلیل جثه کوچک و غده زهری کوچکی که داخل سرش قرار داره گزش‌هاش کشنده نیستش، اما عوارض گزش خودشو داره و اگر مورد گزش قرار بگیرین حتما باید به مرکز درمانی مراجعه کنید چون زهر بسیار قوی و قدرتمندی داره
و فقط به علت جثه کوچیک مقدار زهر کمی رو تزریق میکنه به بدن. ببینید چقدر جثه کوچک و زیبایی داره. افعی البرزی که الان مشاهده میکنید دارای زیگزاگ تقریبا کامل و به هم چسبیده هستش. ما گونه افعی البرزی دیگه هم داریم که دوستان عزیز برای ضبط تصاویرش به مناطق دیگه سفر کردن و اون طرح و رنگش کاملا با این فرق میکنه و زیگزاگاش به هم چسبیده نیست و کاملا فاصله داره. ببینید چقدر زیباست. من سعی میکنم که خیلی اذیتش نکنم. افعی البرزی به دلیل اینکه در مناطق مرتفع و ییلاقی زیست میکنه و ارتفاعات 2000 متر به بالا، تعامل بسیار کمی با انسان داره و گزش های خیلی کمی رو رقم میزنه و در ارتفاعات بیشتر از بندپایان، حشرات و جوندگان بسیار کوچک و مارمولک های کوچک تغذیه میکنه و نقش خیلی بسیار خوبی در کنترل جمعیت اونها داره. جاهایی که افعی البرزی زندگی میکنه در ارتفاعات دیگر افعی قفقازی مشاهده نمیشه و در پایین دستا شما میتونید افعی قفقازی رو مشاهده کنید. این دوتا با هم تعامل ندارن، این دو گونه. ببینید چه جثه کوچک و چه ظاهر زیبایی داره، چشمای ریز و مردمک خطی. با زبونش داره همه جا رو کنکاش میکنه و محیط اطراف خودش رو میسنجه. دوستان عزیز، به هیچ شما وقتی شناختی رو گونه‌ای ندارید سعی در گرفتن و لمس کردن اون نداشته باشید. هر گونه جانوری که هستش، اگر می‌بینید ما این کار رو انجام میدیم، روی این گونه ها شناخت داریم. آقای محمد جهان که استاد ما هستن اطلاعاتی رو به ما آموزش میدن، رفتارشناسی این گونه ها رو به ما آموزش میدن و میدونیم چه جوری باشون رفتار کنیم، لمسشون کنیم یا باشون تعامل و رفتار درستی داشته باشیم. و شما به هیچ عنوان سعی نکنید که مخصوصا گونه‌های جانوری و خزندگان موجودات زهرآگین رو در طبیعت لمس کنید، چون اگر خدای نکرده گزشی رخ بده باعث بروز مشکلات بسیار ناگواری میشه. دوستان عزیز، بعد از سختی بسیار زیاد ما تونستیم افعی رو پیدا کنیم. خیلی ممنون میشم که ما رو حمایت کنید. کار ما اصلا اونجوری که فکر میکنید راحت نیست و شما فقط یک ویدیوی ساده رو مشاهده میکنید در یوتیوب. ما باید سختی‌های زیادی تحمل کنیم، پیمایش‌های سختی رو داشته باشیم تا بتونیم این گونه‌های جانوری زیبا رو پیدا کنیم، تا اگر تونستیم پیداشون کنیم تازه ویدیوشو ضبط کنیم و برای شما به اشتراک بذاریم. خیلی ممنون میشم که ما رو حمایت کنید. با حمایت شما میتونیم ویدیوهای بهتر، قوی‌تر و فعالیت مستمرتری داشته باشیم و این گونه‌های جانوری زیبا رو که مختص ایران هستن رو به شما معرفی کنیم. من آیین نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. خیلی خوشحال میشم که کانال ما رو به دوستانتون معرفی کنید و ویدیوهامون رو لایک کنید و کانال رو حمایت کنید.